این هفته از ما دزدی شده. یه نفر تو روز روشن اومد یه جی 63 رو از ما دزدید. مرسدس بنز جی 63 AMG 120,000 یورو برابر با 12 میلیارد تومان و امید کاری کرد که تمام پلیسای آلمان به علاوه تماشاچی‌ها توی اتوبان بیفتن به دنبال دزده. و امروز قراره که یه توضیح کامل به شما بدیم. همین 2 روز پیش 120,000 یورو برابر با 12 میلیارد تومان سر تو کلاه گذاشتن. امید چطوری تو که بزرگترین نمایشگاه ماشین اروپا رو داری؟ ببین بذار به توضیح بدم که از اول اصلا چه اتفاقی افتاد. خب 2 روز پیش بچه‌ها از نمایشگاه به من زنگ میزنن. من خودم توی میتینگ بودم. یکی دو دفعه گوشیمو جواب ندادم چون که توی میتینگ مهم بودم. دیدم شریکم که ورک داره بهم زنگ میزنه. دیگه میدونستم یه خبریه. گوشی رو جواب دادم. گفت امید ما به مشکلی خوردیم احتیاج به کمکت داریم. گفتم چی شده؟ گفت یه نفر پولمون رو خورده فرار کرده با ماشینمون. با ماشین شما هم فرار کرده. دقیقاً. حالا بذار به توضیح بدم که چی شده. خودمو رسوندم به بچه‌ها گفتن چی شده به من توضیح بدید. گفتم ببین امید ما یه ماشین جیه یه چند روزه داریم با فروشندش حرف میزنیم. خب صحبتامون رو کردیم و تصمیم گرفته بودیم ماشین رو بخریم. نمایشگاه هم دیگه طوریه تا مثلا مبلغای مثلا 400 500 هزار یورو شریکم که ورک با کارمندامون خودشون اجازه دارن تصمیم بگیرن. اگه مثلا مطمئن نباشن رو قیمت از من میپرسن ولی کلا رو این ماشینا خودشون اجازه دارن تصمیم بگیرن که ماشینا رو بخرن یا نه. واسه این داستانا ما یه مرحله کاری داریم که چه کارهایی باید انجام بشن تا قبل اینکه ما یه ماشین رو بخریم. این ماشین تو شهر ما نبوده. تو شهر لایپزیگ بوده. لایپزیگ تا مانهایم یه چیز در حدود 500 کیلومتر فاصله داره. یعنی 500 کیلومتر اونورتر. بعد یه ماشینی که شما می‌خواستید بخرید. دقیقاً. اولین مرحله این بوده که کارمند خودم یان با فروشنده ماشین در تماس بوده. با واتساپ و اینا با هم می‌نوشتم. ماشین بهش پیشنهاد شده. داستان که یکم جدی‌تر شده. یان به فروشنده گفت آیدی تو واسم بفرست. مجوز شرکت تو واسمون بفرست و یک عکس از سند ماشین. فروشنده اینا رو واسه ما فرستاد. اولین کاری که می‌کنیم ما ماشین رو چک می‌کنیم رو شماره بدنی. ما چک می‌کنیم با پلیس و اینا که مثلا ماشین دزدی شاید اعلام شده باشه یا ببینیم همه چیش اوکیه، شاید صاحب ماشین بانکی چیزی باشه. این مرحله ما چک کردیم همه چی مثبت بود. مرحله دوم ما شرکت طرف رو چک می‌کنیم. با یه بار رو شرکت طرف بررسی می‌کنیم می‌بینیم شرکت معتبریه، شرکت هستش یا نیستش. زیاد در رابطه با شرکتش نتونستیم پیدا کنیم ولی شرکتش شرکت ثبت شده است و کلا همه چی اوکیه. و مرحله بعدی این بود که ما با فروشنده قرار گذاشتیم. گفتیم مثلا تاریخ فلان ساعت 12 رانندمون با کامیون میاد ماشین رو دوباره یه چک میکنه نگاه میکنه بهمون اطلاع میده که کلیدای ماشین هستن سند ماشین هست شماره شاسی ماشین رو با سند مقایسه میکنه و این کارو کرد رانندمون یه آلمانی مسنه که واسه ما شاید مثلا این چیز در حدود 1000 تا ماشین تا به حال حمل کرده. یعنی خبره بوده قشنگ وارد بوده که بعد چیکار کنه. دقیقاً. خب ما چند تا راننده داریم ما یه آقای آلمانی فرستادیم واسه این کار که این آقای آلمانی رفت ماشین رو چک کرد و به ما گفت همه چی مثبته فروشنده اینجاست ماشین اینجاست ماشین اوکیه همه چیش رو به راست. توی لایپزیگ یعنی 500 کیلومتر اونورتر. دقیقاً. رانندمون که به ما اوکی داد کارمندم یان از اینجا حواله رو اوکی کرد و همون ثانیه واسش پولو فرستادیم. و خب طی کردیم پول که به حساب طرف که میشینه ماشینو به ما باید تحویل بده. ما پولو زدیم همون آنم رسید. فروشنده گفت اوکی پولتون اومده همه چی اوکیه سوار ماشین بشم ماشینو خالی کنم ماشینو بهتون تحویل بدم. سوار ماشین که شد گذاشت رفت. راننده ما هم خب یه آلمانی مسن بود نمیتونست جلوی جیو بگیره. حالا اصلا اونم با کامیونه یعنی هر کی هم بود نمیتونست خب خودشو بندازه جلوی جی. طرف یعنی واقعا پرید تو ماشین گذاشت رفت همینطوری. ای دهن سرویس. حالا گوش کن تو نمیدونی چه اتفاقی افتاد. خب حالا بذار بهت تو واتساپ نشون بدم که چه اتفاقایی افتاده همون روز. ساعت 2:19 فیش حواله رو فرستادیم. ساعت 2:28 این خودش واسه ما اسکرین شات فرستاد آره همه چی خوبه خیالتون راحت پول رسیده. بعدش ساعت 3:10 فروشندم اولین بار بهش زنگ زده. 3:11 واسه فروشندم فقط یه جواب داد گفت الان بهت زنگ میزنم که یکم داستان لفتش بده چون که میدونست خب ما داریم الان پلیس رو دیگه خبر میدیم. راننده زنگ میزنه به کارمند و کارمندم تصمیم بگیره که بعد چه کار بکنه بیاد به شریکم گزارش بده دوباره شریکم بیاد تا به من گزارش بده. خب حالا ببین ساعت 3:11 فقط نوشت الان بهت زنگ میزنه. کارمندم دوباره چند دقیقه وایساد 3:21 بهش زنگ زد 3:36 3:38 3:43 3:52 57 خب دیگه طرف دیگه فرار کرده بود و همزمان رانندمون که اونجا تو لایپزیگ که بوده پیش پلیس نشسته بود دیگه. ببین جوری که در رفت بود پس مشخص بود که دیگه رفته. البته خب این راننده ها خوشحال یه 5 دقیقه بر مکس میکنن چی شد چه اتفاقی افتاد طرف میاد برمیگرده مثلا تو باشی تو در جا میشینی تو ماشینت میذاری دنبالش با کامیون نه جی باشه با کامیون نه میشه دیگه با تسلا نه شارژ تموم میکنه دیگه هی بهش زنگ زدیم اینجا دیگه خود بینن بچه‌ها میتونن ببینن حتی تا 6 و 40 دقیقه هم بهش زنگ میزدیم. خب ولی چی دیدی
بگیم بی‌خبریم ازش، خودش هم که دیگه ما رو نمیگیره. خب اولین کاری که کردیم چی بود؟ این بود که رانندمون الان پیش پلیس نشسته بود، داشتن پروتکل می‌کردن که چی شده، داشتن گزارش میدادن. من گفتم اگه میشه گوشیو بدین به من که من با خانم پلیس حرف بزنم. بعدش من به خانم پلیس گفتم آره ببینین ما خب شماره تلفن طرفو داریم، از طریق گوشیش خب میشه پیداش کرد، از طریق جی پی اس گوشیش که شما میتونید پیداش کنید. نه طبق قوانین آلمان ما فقط اگه خطر مرگ باشه اجازه داریم کسی رو از طریق جی پی اس گوشی پیداش بکنیم، یعنی وگرنه اجازه نداریم. نکرد. بعد من گفتم خب این خطر خیلی بزرگیه، 120,000 یورو طرف گرفته فرار کرده، 120,000 تا بالاخره پول کمی نیست. نه شما ریلکس باشین، شما بشینین، ما خودمون کارمون رو انجام میدیم، ما پلیسیم، ما آدرس طرف رو پیدا میکنیم، بعداً میریم دم خونه‌اش. بیشترش هم چرت و پرته، باور کن هیچ کاری نمی‌کنه. نه واقعا ما این تجربه رو داریم، مثلا هر کی که اتفاق اینطوری واسش افتاده میدونه که این مسئله همینطوری بسپریش به پلیس هیچ اتفاقی نمیفته. شریکم که که روبروم نشسته بود منو بالاخره 28 سال میشناسه، دید من قیافه‌م یهو داره عوض میشه پای گوشی. گفت امید حرفی نزن به این پلیسه، هر کاری میکنی فقط اشتباه نکنه الان که مثلا ببخشید که میگم پلیس رو فوشکشش نکن. آخه خودت میدونی برلین و لایپزیگ و اینا دیگه مرز چک و لهستان و اینا، یه 2 ساعته طرف دیگه از مرز میزنه. و من بهش گفتم خب شما باید کمکی بکنین بهمون. گفت ما کار خودمون رو فقط انجام میدیم، شما دخالت نکنید. یه 2-3 دقیقه باز نشستم حقیقتش فکر کردم و به شریکم گفتم ببین الان دیگه فقط ما یه کار میتونیم بکنیم، ما از قدرتمون باید استفاده بکنیم. من همین الان لایف میرم، استوری میذارم، لایفم میرم. و 1-2 دقیقه فکر کرد، گفت آره برو خوبه این کارو بکن. اولین کاری که کردم اول استوری گذاشتم، کلا یه استوری کامل گذاشتم، گفتم بچه‌ها موضوع خیلی جدیه، ما احتیاج به کمکتون داریم، این اتفاق افتاده. دیگه نشون میدادم رو مانیتور کامپیوترم، عکس‌ها رو گذاشته بودم و با گوشیم تو فیلم برداری میکردم، میگفتم این شخص الان سرمون تو لایپزیگ کلا گذاشته، پولمون رو دریافت کرده، نشسته تو ماشین، با پولمون و ماشینمون فرار کرده. بچه‌ها ما فقط آخرین لوکیشنی که ازش داریم اینه که میدونیم لایپزیگ بوده و دیگه لایپزیگ به بعد ما احتیاج به کمکتون داریم، ما پیداش بکنیم. یه سوال ازت دارم، یه عکس از اون توی اینستاگرامت گذاشته بودی، اون عکسو داشکم کامیون گرفته بود؟ راننده کامیون گرفت. اوکی، یعنی اون گرفته بوده تو داشکم هالو کامیونش. من نمیدونم کی اون عکسو گرفته بود، یعنی به چه شکل این عکسو گرفته بود، فقط میدونم که راننده کامیون این عکسو واسمون فرستاده بود. اوکی، یعنی همون عکس هم باعث شد که خیلی کار جلو بیفته. آره اصلا بدون اون عکس دقیقاً ما عکسشو داشتیم و دیگه من اعلام کردم بچه‌ها احتیاج به کمک، هر کی این آقا رو پیدا کرد ما 10,000 یورو رو کلش جایزه گذاشتیم. 10,000 یورو، نزدیک به 1 میلیارد. آره من همونا گفتم 10,000 یورو، هر کی این آقا رو دید با ماشین لطفاً زنگ بزنه به پلیس، بگه این اون ماشینیه که دزدی شده و پلیس میاد اینو نگه می‌داره. چون که تنها کاری که اون خانم پلیس واسه ما کرده بود تا اونجا این بود که شماره ماشینو دزدی اعلام کرده بود. اگه می‌خواستی بسپاریش به پلیس من بهت قول میدم بعد یه سالم هیچ خبری نمیشه. هیچ خبری نمیشه. از مرزم میگذشت دیگه، اصلا تو سیستم هم نمیتونستن ببینن که تو آلمان دزدیه. ولی چی ما مشتمون پره. با طرف نمیدونست اومده از کی ماشین بدزده. خب میدونست از تو دزدیده؟ نه من فکر میکنم اگه میدونست که داره از ما ماشینو میدزده عمرن نمیومد این کارو بکنه، چون که بالاخره یه دزد هم میخواد بی سر و صدا کارش رو انجام بده. ما غیر از این که بزرگترین نمایشگاه رو داریم، بزرگترین اینفلوئنسر ماشین هم هستیم تو یوتیوب. و من گفتم بچه‌ها هر کی اینو دید نزدیکش نشین، فقط دنبالش کنین، زنگ بزنین به پلیس، گمش نکنین، بگین این ماشین الان تو فلان آدرسه که پلیس بیاد نگرش داره. و در از چند دقیقه واقعا خب در از چند دقیقه بیننده از آلمان شرقی شروع می‌کردن به من دایرکت دادن. ما این ماشین رو 1 ساعت پیش دیدیم، ما این ماشین رو نیم ساعت پیش دیدیم، ما این ماشین رو تو شهر درستن دیدیم. و من درجا زنگ زدم به این خانم پلیسه، بهش گفتم ببینید این ماشین الان دیگه لایپزیگ نیستش، رفته درستن. اگه میشه شما همین الان به پلیسای درستن بگین تو این خیابون تو درستن ماشین رو دیدن و واقعا دیگه چشاشون رو باز بکنن ماشین نگه دارن. این خانم پلیس به من چی گفت؟ گفت اینو که میدونی زنگ بزن به پلیس. میگم شما پلیسین؟ یعنی چی؟ نه ما پلیسیم تو لایپزیگ، شما باید زنگ بزنین به پلیس درستن. خب ما میگیم بهتر نیست شما که پلیسین زنگ بزنین به همکاراتون تو شهر درستن و این آقا دستگیرش بکنن؟ نه کار ما نیست، ما فقط الان اینجا پروتکل میکنیم. همینن، واقعا همینن، مگر اینکه پای قتل در میون باشه. و یه پرونده من خونده بودم حتی پای قتلم در میون بود بازم زنگ نمیزدن به همکارشون. دیگه نمیتونی که حالا بعداً با رفتار بکنی، حرف بدی بزنی، چون که پروندهمون دستشه. باز من به این خانومه میگم پس میتونی حداقل یه شماره به من بدی که من بدونم به کی زنگ بزنم، که من مثلا بگم خانم فلانی تو شهر لایپزیگ شماره‌تون رو به من داده که همکاری بکنین شما. اگه گفتی به من چی گفت؟ چی گفت؟ گفت 110 رو بگی.
من بهش میگم من تو شهر مانهایمم، من الان 110 بگیرم با پلیس محله خودم وصل میشم. آره، به من میگه آره واقعا راست میگی، اینو فکرشو نکردم. خب برو گوگل. اوکی برو گوگل. دیگه اون لحظه فهمیدم اصلا فایده نداره نه، با این خانم. با اون حالا کار همزمان ما یه کار دیگه هم کردیم. خب بیننده ها که دنبال ماشین بودن، فنا دنبال ماشین میگشتن همه. درست. یک به خاطر اون 10,000 یورویی که من جایزه گفتم میدم، ولی دو هم چون که واقعا کامیونیتی ما خیلی قویه، ما رو خیلی دوست دارن و گفتن امید مال حلال برمیگرده بهت، ما پولتو پیدا میکنیم، ما اجازه نمیدیم این پولت بره. ولی ما خب به کمک بیشتری نیاز داشتیم، این که ما از طریق جی پی اس ماشین رو پیدا بکنیم. مرسدس های جدید همه اپ دارن، مرسدس می، ولی رجیستر کردن تو آلمان خیلی سخته روی این اپ. یعنی تو باید سند نشون بدی که صاحب این ماشین هستی، آیدی تو نشون بدی، بعدش مثلا یه 48 ساعت طول میکشه که اگه همه چی اوکی باشه که تو رو اکتیو بکنن روی این اپ ماشین. خب حالا ما چه کار کردیم؟ ما با یکم پارتی بازی زنگ زدیم به برای بچهای بنز، گفتیم فلان اتفاقی افتاده. برای بچهای بنز به من چی گفتن؟ گفتن امید ما داریم همه استوری تو میبینیم، ما خودمون داریم هک میکنیم الان ماشینو، داریم دنبال ماشین میگردیم. گفتن تا چند دقیقه دیگه اکتیو میشه واسط میفرستیم لوکیشن ماشینو که بتونیم ماشینو پیداش بکنیم. حالا دیلرهای دیگه، بخر بفروشای دیگه از سراسر آلمان شروع میکنن به ما زنگ زدن. همه داشتن استوری ما آخه میدیدن. خب همه مثلا دوست دارن، واسهشون هم یکم لذته که مثلا بعد کار و اینا دیلرهای کوچیک‌تر و اینا مثلا بشنن داستانای ما رو ببینن. خب به ما میگفتن همین شخص که الان ماشین از تو دزدیده با ما امشب قرار گذاشته دوباره همین ماشینو به ما بفروشه. یکی دیگه زنگ میزد میگفت قراره فردا این ماشینو بیاد به ما تحویل بده. یعنی کارش این بوده که سر چند تا دیلر همون روز کلا بذاره. قیمت ماشین نسبتا خوب بود که تمام دیلرها واسه این ماشین تیز کرده بودن. یعنی مثلا ماشینا که ما خریدیم 120 تا میتونستیم راحت 140 تا بفروشیم. و خب همه دیلرها دنبالش بودن، طرف دزدن. خب زرنگ بود. خب یه قیمتی گذاشته بود رو ماشین که آدم کنجکاو نشه، مثلا بگه این کلاورداره ولی هنوز طوری باشه متوسط، نه خیلی ارزون نه خیلی گرون. بگیم خوب بود. بخر بفروشه خب میخوایم ماشین خوب بخریم همیشه. خب دیگه بعد یه چند دقیقه مهران جان اپمون اکتیو شد. ببین من دیگه تو اون لحظه لایف بودم. 100,000 نفر استوریمو فقط داشتن نگاه می‌کردن. 100,000 نفر داشتن استوریمو پیگیر می‌کردن. من تو اینستاگرام فکر کنم 130-140,000 تا فالوور دارم و مثلا معمولیش اینه که 50,000 نفر استوریمو می‌بینن. دیگه هر کی که اینستاگرام داره حرفه‌ای میدونه مثلا تو اگه 100,000 تا 150 تا داری همیشه مثلا 1/3 اون فالوورات استوریت می‌بینن. و تو لایف استریم که من لایف رفتم 4,000 نفر داشتن پیگیری می‌کردن. اولین لوکیشنی که ازش داشتیم ساعت 6:33. دیگه اینا تو دهکورهای آلمان داشت میچرخید، یعنی تو اتوبان هم نمیرفت، تو خیابان بیرون شهری بود. اپ مرسدس طوریه که لایف بد لوکیشن همیشه نشون نمیده، هر ثانیه هر چند دقیقه یه بار آپدیت میکنه. بعدش ما دیدیم ساعت 6:47 تو شهر یوتبورگ آلمان هستش و چند دقیقه است که دیگه ماشین همونجاست. یه راننده دیگه که ترابری داره به من زنگ میزنه میگه امید من این آدرس رو میشناسم که شما الان دارین نشون میدین ماشین ایستاده، این یه نمایندگی ماشین دیگه است. یعنی دوباره برده بوده برای فروش؟ نه با یکی دیگه بوده، رفته بودن تو اون نمایندگی یه لامبورگینی واسه یه تست درایو بگیرن و برنامه‌شون این بوده 100% واسه اون ماشینا خب احتمالاً نقشه داشتن دیگه 100%. و این دوست من زنگ زد به صاحب اون یکی نمایشگاه گفت حواست باشه و صاحب نمایشگاه دیگه اونا رو تحویل نگرفت. ولی تا زنگ زد به پلیس و اینا فهمید چی شد، اونا دیگه زده بودن رفته بودن دوباره. بعد دوباره ما جی پی اس راه انداخته بودیم، همش هم تمام وقت تو لایف بودیم دیگه، هی تو لایف دنبالش میگشتیم. 9:04 دیگه دیدیم دوباره از سمت جنوب داره میره به از سمت شمال داره میره به سمت جنوب. از اتوبان هم اصلا استفاده نمی‌کردن. از اتوبان استفاده نمی‌کردن. بچه‌ها حتی داشتن سعی می‌کردن از طریق اپ ماشین ترمز دستی رو بکشن که متأسفانه نمی‌شد، ولی تنها کاری که میتونستن بکنن این بود که پنجره ماشین رو هی میدادن پایین. یعنی تمام مدت پنجره پایین بوده. بعد دیگه مسئله ادامه داشت تا یهو پلیس زنگ زد نمایشگاهمون. Hier, also jetzt ist er wieder auf der B101 unterwegs. Jüterburg immer noch. Wo ist er? Look, if you see my live stream, you can see the location. If you want to chase the car, chase it. گفتن بچه‌ها ما هم تو لایف استریمتون هستیم، لطفاً مرتب آپدیت بکنین لوکیشنش. ما داریم حدس میزنیم که داره کجا میاد و ما اونجا رو بلوکش میکنیم و هر جور شده واسه امیدی ماشین نگار می‌داریم. فکرشو بکن، خودم پشمام ریخت. یعنی خودم واقعا پشمام ریخت. گفتم ببین چقدر کامیونیتی قویه. واقعا همینه. یعنی اگه مثلا این کامیونیتی نبود که اصلا نمیشد. دیگه پلیس که اصلا کاری نداشت. نه اصلا پلیس میتونست بگه که این داستان
داستان مثلا یه سوء تفاهم تجارتیه، بعد بره دادگاه تا حل شه که مثلا یارو چرا گذاشته رفته. اون موقع هم یارو 6 تا کشور اونورتره، پولام تو جیبشه دیگه، پس هم نمیتونه بده. دیگه بعد یه چند دقیقه پلیس زنگ زد، گفت بچه‌ها ما داریمش، شما الان دیگه لطفاً لایف استریم رو ببندین، چون که ما نمیخوایم مردم لوکیشن دقیق رو بدونن که ما بدونن کجان، که مردم دیگه یهو همه نیان بریزن رو سرش. بعد از چند دقیقه ما دیگه لایف استریم رو قطعش کردیم، پلیسا گفتن ما گرفتیمش. دیگه با همین که گفتن همون پلیسایی که زنگ زده بودن دقیقاً. چه جالب گشت داشتن میزدن به صورت شاید اتفاقی لایو تو رو دیدن، بعد دیدن این مثلا دو تا خیابون پایین‌تره، بعد رفتن گرفتنش. یعنی اینا موتیویشنشون خیلی بالا بود. ما خب یه چند دقیقه ارتباط با پلیسا نداشتیم دیگه، از اونجا به بعد نمی‌دونستیم داره چه اتفاقی میفته، ولی بیننده‌هامون دمشون گرم اونجا بودن. هی واسه ما داشتن لایو ویدیو میفرستادن. بعد نگاه کن دیگه اینجا این عکس‌ها رو واسه ما میفرستادن. ماشین ما همه دراش باز، وسط چراغ هم بود. وسط چراغ، وسط خیابون نگرش داشتن. من کاپشن قرمز رو می‌بینی که آویزونه، یارو خب کاپشن قرمز داشت. اینجا کاپشن رو می‌بینی هنوز تنش نبود، چون که از تو ماشین کشونده بودنش بیرون. من امید یه سال از دارم، اگه ماشین پیدا نمیشد چی بیمه مثلا هیچ پولی بهت نمیداد، چون که هنوز جزء اموال شرکت نشده بود این ماشین، چون هنوز تو لایپزیگ این اتفاق افتاد. ماشین نرسیده بود تو نمایشگاهمون که بگیم از تو نمایشگاه دزدیده شده این ماشین. مثلا بچه‌ها که اونجا بودن خودشون میگفتن پلیسا انقدر حال کرده بودن که دستشون اینطوری کرده بودن تو هوا انقدر جام جهانیو برده بودن. ما ماشین رو توقیف کردیم و اینا، خب خودشون حال می‌کردن و منتظر موندن تا رانندمون، اما راننده کامیون مستر آلمانی دوباره خودش رو برسونه اونجا و حتی ماشین رو بهش تحویل دادن با سند و کلید، گفتن سلام برسونیم به امید، ما کارمون رو انجام دادیم. دیگه آقا هیچی، تموم شد این داستان. ماشین روز بعدش رسید نمایشگاهمون که ما گفتیم خب باشه بالاخره ماشین رسید، حالا تا ببینیم داستانش چیه. آقا ساعت 3 بعد از ظهر شریکم که ورک بهم زنگ میزنه، میگه این یارو دزده که دیروز دیگه تلفن ما جواب نداد، شب دستگیرش کردن و اینا، داره به ما زنگ میزنه. حالا چرا اصلا تونسته زنگ بزنه؟ چون که قانون آلمان اینطوریه که اتفاق اینطوری که میفته زنداناشون هم انقدر پر هستن و اینا حوصله پیگیری اینطور مسائل رو ندارن تو آلمان، تمام چیزا رو پروتکل میکنن و بدون طرفی آدرس ثابت داره دوباره آزادش میکنن تا محاکمش بشه. و شریکم میگه این طرف دوباره به ما داره زنگ میزنه آلمان، ما چه کارش کنیم؟ جواب بده، شاید میخواد عذرخواهی کنه. ما حتی تا اینجا هم گفتیم اوکی یه شانسی بهش بدیم، گفتیم شاید میخواد عذرخواهی بکنه. زنگ زدیم بهش، طرف اینطوری که این چه استوریایی هستن که شما دارین در رابطه با من میذارین؟ چه پررو، خیلی پر. و شریکم کلا خب دیدیش 1.90 قدش، 120 کیلو وزنش و اینا. گفت چی گفتی؟ طرف دوباره گفت خب آره شما حوالتون نرسید به حسابم، منم گذاشتم رفتم. شریکم میگه یک آدم دروغگویی دیگه سعی میکنن از همین الان یه داستانی بسازن که از زیر اون جرم در برن. میدونی به رانندمون خودش تایید کرده بود، جلوی رانندمون خودش تایید کرده بود پولتون رسیده، فیش بانکیشو فرستاد که پول رسیده. اصلا گیریم که نرسیده بود، تو که میدونی این پول حواله شده، موظفی وایسی تا اون پول برسه. نه من دیگه عجله داشتم بعد میرفتم و اینا. میگن خب باشه تو همون روز چرا پس دوباره شبش با دیلرای دیگه قرار گذاشتی، روز بعدش دوباره قرار میذاشتی، تلفنت فعال بود، اکتیو بود، ما مدرک داریم که تو با کلی آدمای دیگه هم صحبت کردی، ولی تلفن ما رو چرا ما 30 دفعه به تو زنگ زدیم جواب ندادی؟ دیگه حرفی نداشت واسه زدن غیر یه حرف. میدونید چی گفت؟ پای تلفن جدی گفت به امید بگو که من اگه گیرش بیارم یه بلایی به سرش میارم. چه آدم پررویی، قشنگ معلومه اصلا شرافت نداشته، ذات نداشته. این جزء یه نسل جدید آدمای خرابی ان که اومدن تو این کشور، روز روشن سرت کلا میذارن و روز بعدش تهدیدت میکنن و با قلدری موقعی که میفهمن لو رفتن سعی میکنن با تهدید سر و صدا رو بخوابونن. و من یه قولی میدم، من از هر راه قانونی که ما داریم تو این مملکت دهن طرفو سرویس میکنم. یه چیزی بهت بگم، اگه این کارو نکنی مثلا بخوای ببخشیش، فردا میره دقیقاً همون کارو با یه کسی دیگه میکنه که زورش نرسه، که بدبخت بشه. من به این جایی که رسیدم که امروز من یکی از بزرگترین نمایشگاه ماشین دنیا رو دارم نرسیدم با اینی که به مردم اجازه بدن ما رو تهدید بکنن یا بیان مالمون رو بدزدن. بعضی روزا تو زندگی باید قوی باشی، نباید بترسی، باید بجنگی واسه حق خودت. نمیگم که قلدر باشه یا آدم بدی باش، ولی میگم اون لحظه‌ای که باید مبارزه بکنیم باید مرد باشی، مرد باش. اوکی. خوشحالم که ماشین برگشت، پولش هم اوکی شد. اون 10,000 تا رو به کی دادی؟ ببین من واقعا دوست داشتم این پولو تقسیمش بکنم. ما 2 تا کمک اصلی داشتیم واقعا، یعنی کلی بیننده هم که دنبالش بودن، ولی یه کمک بزرگی که ما داشتیم اون شخصی بوده که تو مرسدس خودش رو هک کرده تو ماشین و 2 پلیس که اون پلیسا واقعا با انگیزه و خیلی باحال رفتن طرفو دستگیرش کردن. ولی خب قانون آلمان اجازه نمیده که به پلیس کادویی بدی، اصلا هر شک کاده، حتی واسهشون نمیتونی مثلا یه کیک چیزی بفرستی
تشکر رشوه بکنیم. حساب میشه. آره دقیقاً و من یکی. فقط از پلیسا تونستم شفاهی و کتمی تو اینستاگرام یه تشکر ویژه بکنم که واقعا بگم دمشون گرم، خیلی ممنون. و خب این 10 تا هم تقسیم میشه. حالا باید یکم ببینین که واقعا کی اونجا بوده، کی کمک کرده، کی به پلیسا کمک کرده و این 10,000 تا مسلما تقسیم میشن چون که خب دیگه نصب کرده میشه. آقا اینم از جی که دزدیده شد و تا 2 ساعته مرز لهستان رفت، جایی که اگه وارد اون مرز میشد دیگه هیچ کس نمیتونست کاری انجام بده. ولی امید تونست توی 3 ساعت این ماشین رو از نزدیکای مرز لهستان دوباره بیارتش اینجا و این ماشین دزدی رو دوباره پس بگیره. مالمون رو زنده کردیم. آره مالتو زنده کردیم. میگن مال حلال جایی نمیره. آقا این نمره موقتیه که رو ماشین بوده. نمره‌های 5 روزه و تاریخش اینجا نوشته 26 فوریه 2025 تموم میشد. یعنی این کسی که این ماشین رو می‌خواسته به شما بفروشه و کلاهبرداری کنه نمره موقت هم گرفته. نمره موقت داشته، همه چی داشته که ماشین سریع جابجا بکنه. 5 روز هم وقت داشته که ماشین این ور اون ور ببره. امید هیچ آسیبی نیده بیرونش دیگه. به نظر میاد اوکی باشه. منم حقیقتا همین الان اولین باره که دارم ماشین رو میبینم. توش هم سفید و چقدرم خوشگل بوده. یعنی دهن این دزد من می‌خواستم این کلمه بی‌تربیت دیگه نمیگم. نگاه کن نامه دادگاه. نامه دادگاه داخل این بوده. پاکت نامه‌های زرد اونایی که تو آلمان هستن میدونن همیشه همیشه این تو قلبم صندوق اینجوری پستیت باشه یه تون مشکلی می‌زنه هست. میاد. ولی هم جالبه چون که این تو ماشینه. ببین طرف اصلا از بی ولی اینو خلاص ببین کاره. 21/2/2025 تحویل داده شده و 26م این کلاهبرداری رو سرتون انجام داده. دقیقاً. قشنگ خب اینا رو دیگه 5 روز طوری قبلش. دستگیرشون کردن که دیگه ببین همه چی هنوز توشه. خب آقا بریم تو صندوق عقب این ماشین چی هست که پر از خالیه. هیچ نداریم اینجا. توشه اینا رو نمیتونیم نشون بدیم. اینا یه دو تا دست نمره پلاک دیگه است مال صاحب قبلیش بوده. ماشین ذره نم داره داخلش. بگم یارو. بالاخره هر چی باشه من راضیم. الان چون که اینجاست ماشین میدونید. الان امید یه سال ازت دارم. این ماشین رو تو اومدی بخری. خب متاسفانه کلاهبردار از اون در اومد. معمولا اگه می‌خواستی ماشین از یه فروشنده عادی بخری چند با در میومد؟ همین 120 125 دقیقه فوقش پولشو میدادیم. 120 من 130 130 نمیدونم 130 رو شاید به یه مشتری میدادم که خیلی اعتبار داشته باشه اینجا باشه تو نمایشگاه باشه بخواد یه ماشین دیگه بخره اون شاید 130 هم میدادم ولی قیمت فروش واسه کیس اینطوری که مثلا بری تا اون برای آلمان 500 کیلومتری راننده بفرستی ماشین رو بخواد چک کنی یا اینا همین 120 الان قیمت فروش چقدره؟ 140 اوکی یعنی اگه تو این ماشین رو 140 هم بدی در کل 20000 تا سود می‌کنی که اگه بخوایم 10 تاش هم کم بکنیم بابت کسی که حالا این ماشین رو پیدا کرده سرجم 10 تا هم سود می‌کنی یعنی از دزدی 10 تا هم سود می‌کنی اومدن کلا سرت بزنن 120000 تا نتونستن بعد ماشین رو پس گرفته 10000 تا هم سود می‌کنن ما نمیذاریم کسی تو آلمان سرمون کلا بذاره آره شریکی دیگه 5 هرچی تو بگی من زنگت زدم گفتم زنگ زدی خواستی زنگ زنگ زدی درست بچا زنگ زدم گفتم یارو نزدیک برلینه بریم دنبالش آجی من تیرکم همه چی دارم شمشیر سواری میدونم وحشی هستی من گیرش می‌آوردم زنده نمی‌ذاشتم الکی ها گندگوزی می‌کنم آقا اینم از جی واگن دوستتون دارم عشق منید عشق بگردید و امیدوارم که هیچ وقت ازتون دزدی نشه